شیرش نیفته شیرش خوبش هست؟ نه یوی دیگه برانجور هم نمیمونه اماندار نمیمونه که احناف چی میخندی با دیدکی میگه جای پارچار شیر نمیفته تمامش زرد باشه اما تو دل ورق تو زیم آمد یا دیگر ورق بزن دمی وزن یک چیزی پیدا بود در بر نخوره گوش کن آمرزای جان یک عادت داره خوب که عادت های چون این قربانش از شوقی خراب می باشه مثلا صبح کار ضروری داشته باشی تو کار داشته باشی قربانش هم شد که این حال کل در خون هستی این خود خمار هست نشه و خمار هست این در مادره که تق تق بزن با قربان یک کسی باز کنه گفته که باز کنید کل دار موقوف دمیش یه پریده گوش کن ما خراب که بودیم فضل تو کن خیستان تنسیم مذرات اینی گوش کن اینی بزن